میخواستم بگم آبجی الان خونه نیست. زنمو جانم نگران شده بود، گفتم شاید برگشته خونه. اومده بود. اومده بود؟ پس برای چی برگشته؟ همه چی تموم شد. خانداداش طلاق داد ترلانو. چی؟ طلاق؟ خدا به خیر بگذرونه. همه چی خوبه؟ داشتی با آقا اصغر حرف میزدی؟ داداش افضل، آبجی طلاق داده. طلاق؟ کی اینو گفته؟ بهم بگو دروغه. اظهر گفت رفته بود اونجا. نه افضل نمیتونه همچین کاری بکنه. افضل نمیتونه این کارو بکنه. اینا دروغه مگه نه؟ افضل نمیتونه این کارو انجام بده. تو یه جا دیگه رفته بودی تلال. افضل بمیرم نباید این کارو بکنه. نمیتونه این کارو بکنه. نمیتونه همچین اشتباهی بکنه. افضل جونت این کارو کرده مامان جون. نه امکان نداره. تموم شده. جلوی همم 100 بار تکرارش کرد. من افضل زایی ترلان فیروز بیگ رو طلاق میدم. بسته تلال، بسته. تو رو خدا بسته. این جمله ها رو تکرار نکن. خواهش میکنم تکرار نکن.